अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। اصلا نمیتونم باور کنم که چقدر این مادر و دختر زیرکن. عکس یکی دیگر رو نشون داده، اون وقت دختر خودش رو قالب ما کرده. اون دوتا ما رو احمق فرض کردن. شهزاد اصلا اینطور نیست، سعی کن درک کنی. اون مادر و دختر خیلی زیرک و طمعکارن، با حیله و نیرنگ تو رو بازی دادن که به اهداف خودشون برسن. واقعا نمیتونی بفهمی اون دختر تو رو دوست نداره، بلکه خونه زندگی تو رو دوست داره، پول و ثروت تو چت شده آخه؟ آبجی چطور میتونی در مورد آدم‌ها اینقدر راحت قضاوت کنی؟ حداقل یه بار ببینش. من اجازه نمیدم با یه همچین آدمی ازدواج کنی شهزاد. این برامو ننگه، میفهمی؟ آن مادر و دختر به خیال خودشون تونستن ما رو گول بزنن. باشه، فهمیدم. ولی اگه با اون ازدواج نکردم تو هم باید ازدواج برادرتو فراموش کنی. شهزاد تو چه؟ آبجی چرا نمیخوای بفهمی؟ من نمیتونم به این راحتی کسی رو فراموش کنم. نمیتونم راحت به یکی دیگه دل ببندم. این دوست داشتن نیست، فریبه. تو رو گولت زدن، اصلا دوستت ندارم. عجب آدمی هستی. من نمیدونم، فقط اینو میدونم که حنا به هم یه زندگی جدید داده، اون منو از گذشتم بیرون کشیده. میدونی چیه شهزاد؟ دختره از همین سادگیت سوء استفاده کرده و بازیت داده، از تو یه احمق ساخته. آبجی لطفاً، اون منو دوست داره، منم همینطور. اگه بخوام ازدواج کنم فقط با اونه، وگرنه فراموشش کن. این دفعه منم با خودم عهد کردم، همونطوری که شما با خودتون عهد کردید. حالا یا شما به عهدت وفا کن یا من وفا میکنم. دیدی دخترم، با یه کمی سازش همه چی درست میشه، قربونت برم. اونا فردا میان که تو رو با خودشون ببرن. دخترم، پیوندی که یه بار گره خورده تموم نمیشه. تو دختر خوشقلب و مهربون خودمی. آره درست میگی. اونی که مظلومه مهربونه، ولی اونی که حقیقتو میگه بیادب و گستاخه. دختر، چرا میخوای آرامش خواهرتو خراب کنی؟ نمیتونی یکم ساکت بمونی؟ مامان، من قصد خراب کردن چیزی رو که از قبل خرابه ندارم. آی خدا. باشه، برو یه کاری انجام بده. انرژی تو واسه یه چیز خوب خرج کن، اونا فردا میان. غذا رو تو درست کن، من که حالم خوش نیست. بودو ببینم، برو. مامان، من اصلا دلم نمیخواد که برای اون احمق و غذا بپزم. اگرم درست کنم فقط به احترام الیناست. خیلی مهربونی که این لطف بزرگو میکنی دختر من. کجاشو دیدی؟ تازه میخوام تو غذاشون زهرم چرت و پرت نگو رامشا. ببین، برام یه چایی بیار، سرم درد میکنه دختر. امر دیگه ای مامان جون؟ هیچی، برو فقط چایی بیار. توبه از دست این دختر، آدمو با حرفاش نگران میکنه. دخترم، فردا حتما خیلی به خودت برس، باشه؟ کجا بودی شهرزاد؟ از
دیروز مثل دیوونه ها دارم دنبالت میگردم. زنگ میزنم، پیام میدم. به دلم افتاده مشکلی پیش اومده. چی شده؟ همش فکر میکنم که تو رو از دست دادم. از دست دادن انقدر راحت نیست. مثل به دست آوردن سخته. راستی همه چی خوبه؟ قرار بود خواهرت بیاد، بالاخره اومد؟ آره، اومد. در مورد من بهش گفتی؟ آره، همه چی رو گفتم. خب چی گفتن؟ نه، چیزی نگفت. حتما یه چیزی گفته نه؟ گفتم که هیچی نگفت. پس الان چی؟ منظورم اینه که میان خونمون دیگه. ببینیم چی میشه. لطفاً بفرمایید بشینید. دفعه بعد ایشالله. راستش میخواستم برم خونه دوستم. گفتم سر راه الینا رو هم با خودم ببرم. اینجوری که نمیشه. علی پسرم، ناهار حاضره ها. زود آمادش میکنیم. حالا دفعه بعد. الان دیرمون میشه. الینا بریم؟ دخترم، برو وسایلتو بردار. باشه. کاش بیشتر میموندیم. غذا حاضره. یکم دیگه دوره هم میموندیم و میخوردیم. مامان، من تو ماشینم، بیارید. خب پس انشاءالله بازم شما رو میبینیم خیلی زود. وسایل تو آوردی دخترم، بیا. الینا بریم؟ خیلی خوب. مراقب خودتون باشین. به امید دیدار که زود همو ببین. خدا نگهدار. بریم الینا. خدا حافظ. خوش باشی دختر. سپردم دست خدا. مواظب خودت باشه. با خواهرت خداحافظی نمی‌کنی؟ دخترم، نگران هیچی نباش، باشه؟ خوشحال زندگی کن. برو عزیزم. خدا حافظ. رفتار زشتشون رو قشنگ دیدی؟ اگه یه ذره بیشتر میموندن مثلا چی میشد؟ اینا احترام حالیشون نیست. منم الکی غذا درست کردم. مگه نشنیدی دیرشون شده بود؟ مامان جون، دیرشون نمیشد. اونا فقط با بردن الینا داشتن نشون میدادن چه لطف بزرگی دارن در حقمون میکنن. شما دوتا هم یه جوری سرخم کردین که انگار حق با اوناست. یه ذره احترام واسه خودتون نذاشتین. بس دیگه، من میرم تو اتاقم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید.
الینا، این دفعه زندگیت به خاطر من نجات پیدا کرد. من علی رو مجبور کردم، بهش گفتم از خدا بترسه. یه جوری راضیش کردم که تو رو برگردونه، اما این اولین و آخرین فرصته. من مدیون شما. به جای مدیون بودن بهتره پشیمون باشی. اینجوری رابطه تو و علی محکم‌تر میشه. آشیونت هم خراب نمیشه. درست میگی. مامانم هم همینو میگه. من شرمنده میمونم تا زندگیم خراب نشه. پس الینا کاری نکن که علی ناراحت بشه. اگه اون دوست نداره با کسی تلفنی حرف بزنی یا از خونه بری بیرون، پس این کارا رو نکن که ناراحت بشه. اینجوری زندگی دست هم میپاشه. احتیاط کن. احتیاط میکنم. سعی میکنم کاری کنم که علی خوشحال باشه. آره سعی کن. کاری نکن که علی ناراحت بشه. بذار از زندگی با تو خوشحال بشه. شما نگران نباشین. علی، تا کی میخوای از دستم ناراحت باشی؟ دارم باهات حرف میزنم. یه جوری حرف میزنی انگار نمک غذا رو کم و زیاد کردی. تا چند دقیقه دیگم آشتی. گناهی که کردی و هیچ وقت فراموش نمی کنم. هیچ وقت. تا آخر عمرم میخوای مجازاتم کنی؟ نه، اتفاقا به زن با جرأتی مثل تو باید جایزم داد. با پررویی تمام و خونسردی کامل چه راحت به من دروغ میگفتی. من احمقم اصلا نمیفهمیدم چی کار میکنی. داری بهم تهمت میزنی. تهمت میزنم؟ من دارم بهت تهمت میزنم؟ چه جوری روت میشه اینو بگی ها؟ باورم نمیشه انقدر بی حیا باشی. علی، من هیچ کاری نکردم که داری اینجوری به شرافتم توهین میکنی. این چیه؟ این چیه ها؟ این چیه؟ این چیه بگو؟ مگه تو خودت با زبون خودت به گناهت اعتراف نکردی؟ پس دهنتو ببند و خفه شو. لطفاً یه چیزی بخورین، دهنتون رو شیرین کنین. نه خیلی متشکرم. کافی. پسرم شما بفرمایین، برات بذارم؟ نه خاله، خودم برمیدارم. برادر من دختر شما رو پسندیده. اون تنها برادر منه. به خاطر اینکه از تنهایی در بیاد و خوشحال بشه مجبورم به انتخابش احترام بذارم. حالا که از دخترتون خوشش اومده کاری از دست من بر نمیاد. منم مجبورم. درسته، خوشحالی بچه هامون خوشحالی ما هم هست. شما که باید خیلی خوشحال باشید. آخه چرا نباشید؟ آبجی
لطفاً. به هر حال من تصمیم گرفتم عروسی مجللی نگیریم. همه ی رسم و رسومات ساده برگزار میشه، چون که فعلا نه وقتش هست نه شرایطش. همه چی ساده باشه خیلی بهتره. این گردنبند فامیلی میره که طبق رسوم به عروس خانواده‌مون میرسه. حالا بماند که از هر جور خانواده‌ای باشه، اصل و نسبش هر چی که باشه، بالاخره باید رسم خانواده رو به جا بیاریم دیگه. و این نشون دهنده یه خانواده خوبه که به رسومشون پایبند باشه. بفرمایید. بفرمایید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी, दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। اصلا از دختره خوشم نیومده. نمیدونم تو اون چی دیدی تو آخه. از قیافش مشخص بود که چقدر درنگه. برای همین آدم ساده‌ای مثل تو رو آبجی فریده. لطفاً. این حرفو به خاطر این میگی که دختره رو نمیشناسی. اگه از آمریکا میومد که باهاش مشکلی نداشتی. خودت خوب میدونی که من با این چیزا مشکلی ندارم. من فقط میگم این مادر و دختر از اون زرنگان تو رو ساده گیر آوردن. دست گذاشتن رو نقطه ضعف تو فریبت دادن. تو اصلا اینا رو نمیبینی. انگار که کور شدی. آبجی لطفاً. اون منو از قفسی بیرون آورده که سالها توش حبس بودم. اون دختر خوبیه. چرا نباید اشتباهشو ببخشیم؟ چقدر تو ساده ای، دختری که حیا و اخلاق نداره. اصلاً به خوب بودنش هم امیدوار نباش. من برای اون دختر بیچاره که تو بازار دیدیم ناراحتم. اصلاً نمیدونم خودش و خانواده‌اش تو چه حالی هستن. با آبروی خانواده به اون خوبی ببین چطوری بازی شده. اصلا بهش فکر کردی؟ این همه دختر مثل الماس جلوی چشمت بود. اون وقت ببین تو چی انتخاب کردی؟ یه سنگ. سنگ هیچ وقت الماس نمیشه. این حرف منو یادت نره. هنوز باورم نمیشه که تو دستمه. حلقه نامزدی توه. الان خوشحال باش. به زحمت خواهرم رو راضی کردم. آها راستی میخواستم ازت بپرسم که آبجیت از این پیوند راضی نیست؟ اینطوری به نظر میرسید که انگار با رضایت خودش نیومده. آبجی به خاطر خوشحالی من راضی شد. حنا فقط
اونو خوشحال کن. کاری نکن که ازت شکایتی داشته باشه. این چه حرفیه شهرزاد؟ اون الان فقط آبجی تو نیست، خواهر منم هست. ممنون. منم ازت همین توقع رو داشتم. راستی به هم نگفتی امروز چطور به نظر می رسیدم؟ بالاخره عروست شدم. دخترم هنوز نرفتی دانشگاه؟ این گردنبند قشنگه نه؟ آره، ولی با گردنبند طلا میخوای بری دانشگاه؟ اونم با یونیفرم؟ خب مگه چیه؟ بقیه نمیپوشن؟ بقیه هم با یونیفرم از همین چیزا میپوشن. ها، آخه کدوم دختر احمقی با گردنبند طلا میره دانشگاه ها؟ خب بقیه نپوشن، ولی من اینو میپوشم. هر وقت یکی از دوستام نامزد میشد یا میخواست ازدواج کنه پوز میداد و حرسمو در میآورد. الان دیگه نوبت منه. این گیر کرده. اینو برام ببند مامان. به من چه؟ خودت ببند. عقلش از دست داده. آخه کی با گردنبند طلا میره دانشگاه؟ دیوونه شده دختره. این کرم پودر من کجاست؟ پس ریملم کوی خدا. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. دعوت که هیچی. حتی بهمون نگفتی که داری نامزد میشی. همه چی اونقدر زود اتفاق افتاد که خودمم نفهمیدم، ولی برای مراسم عروسیم همه رو دعوت میکنه. حسابی خوش میگذرونیم. پس عکساشو نشونمون بده. ازت توقع این حرف احمقانه رو نداشتم. تو نمیدونی که عکاس عکس میگیره؟ فعلا که آلبوم آماده نشده. وقتی آماده شد میارم ببینیم. حداقل عکس دامادو از گوشیت نشون بده. آها، عکس اونو که دارم. یه لحظه. بیای. اینه. خوبه، ولی این سنش یکم زیاد نیست؟ تو خجالت نمیکشی؟ به سن پسرا گیر میدی؟ باید به اصالتش میزان درآمد و خانواده شدی. تک فرزنده و خیلی هم پولدار. خوبه والا. راستی به نظر شما برای حنا بندون چی بپوشم ها؟ ما میخوایم رنگ صورتی بپوشیم. الینا دخترم، امشب برای شام مرغ بپز. راستی علی ماهی دوست داره، اونم بپز. خانوم شما خوبین؟ چیزی شده؟
با علی آقا دعوا کردین؟ نه، تو به کارت برس. خانوم، اینا خیلی ظالمن. تو این خونه دعوا تمومی نداره. گاهی مادر و پسر دعوا میکنن، گاهی هم که آقا وجدان میان دعواشون میشه. وجدان؟ منظورت همون بابای علیه؟ بله خانوم. علی آقا به قدری عصبی میشن که همه چی رو میشکنن. داد و بیداد راه میندازن. آخه خانواده شما چی تو اینا دیدن؟ این که کار سرنوشته. خانوم جان، بعد جایی گیر افتادیم. اینا از انسانیت هیچ بویی نبردن. دوست عزیزم لطفا ناراحت نباش. مگه تقصیر منه که همه فامیلاش آمریکا هستن و میخوان اونجا عروسی بگیرن؟ وگرنه چطور شما رو دعوت نمی کردم؟ حالا چرا اینقدر زود ازدواج میکنی؟ شما تازه نامزد شدین. اینو که راست میگی، ولی گفتم که اون تک فرزنده و خواهرشم خیلی به فکرشه. اونا خیلی اصرار کردن. نمیشد که قبول نکنی. خب بگو ببینم، تو میخوای بعد از عروسی آمریکا زندگی کنی؟ مگه دیوونه شدی؟ ما فقط واسه ماه عسل میریم اونجا، بعدش برمیگردیم. چون که کاروبارش اینجاست، خونه زندگیش اینجاست. اونا رو که ول نمیکنه بره. پس همه کارای عروسی تو آمریکا انجام میشه نه؟ آره دیگه، پس چی؟ همه طرحهای معروف اونجا. مامانم گفته همه چی رو آماده کنن. خب شهرزادم همین نظر رو داره. من خیلی واسط خوشحالم. منم خیلی خوشحالم. حالا باید اون یکی دوستمون رو راضی کنیم. دختر تو چت شدی؟ چرا اینقدر ناراحتی عزیزم؟ 3 روز گذشته مامان، ولی الینا هنوز زنگ نزده. شما هم همینطور بی خیال نشستین. نمیخوای بدونی دخترت مرده است، زنده است؟ خونه شوهرشه یا قبرستون؟ استغفرالله، خدا نکنه. این چه حرفیه که میزنی آخه؟ رفته خونه خودش. بذار زندگیشو بکنه. انقدر بهش زنگ نزن. فکرشو به هم نریز. اون پدر مادری که هی به دخترشون زنگ میزنن نمیذارن به خونه شوهر عادت کنه. دخترم، اون دخترایی که تو میگی شاید، ولی الینا با اونا فرق میکنه. مامان تو که شرایطشو میدونی، بازم داری از این حرفا میزنی؟ آخه یعنی چی شده؟ دخترم، من یه چیزی میدونم که میگم. علی دوست نداره اون هی گوشی دستش باشه و حرف بزنه. من نمیخوام با تماس گرفتم باعث ناراحتیش بشم. شوهرش حساسه، مجبوری. مامان من کی گفتم از صبح تا شب باش حرف بزنی؟ من فقط میگم یه بار زنگ بزن ببین چی کار میکنه، شاید مشکلی داره. خیلی هم خوبه انشالله. تو نمیخواد نگرانش باشی. این زبون دراز تو هم یه ذره کوتاه کن دختر. زندگی اون قدم که فکر میکنی راحت نیستا. بعد از عروسی باید کلی خوب و بد رو بتونی تحمل کنی، وگرنه دووم نمیاری. دختر، من نمیخوام مثل الینا یه همچین زندگی بسازم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو، شما عقد و قبول داری؟ चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, तुम थे वो अजनबी, थे सामने लापता, अखियों ने खींची कोई और तस्वीर
अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू धोखा दिल को हुआ लगता था तू ای بابا حنا اون گوشی رو بذار کنار بسته دیگه تو خسته نشدی؟ بیا سلفی بگیریم عکاس که نداشتیم نمیخوام بگیری اصلا باورم نمیشه که تو ازدواج کردی اونم با یه خاندان بزرگ پس بهتره دیگه باور کنی چون الان خانم شهرزادم و خواهی دید که چطور ملکه اون خونه میشم انشالله راستی حنا ببین چطور یه تصویر تقدیر تو رو عوض کرد من هیچ وقت فکرشو نمی کردم که سرنوشت تو اینقدر خوب باشه خیلی خوششانسی دخترم امیدوارم همیشه خوشبخت باشی تصویر همیشه تقدیر رو عوض میکنه همونطور که برای من عوض شد زمانی بود که نیازهای اصلی مردم غذا و لباس و مسکن بود اما الان یه چیزی بهش اضافه شده که بدون اون انگار زندگیمون مختل میشه میدونی چیه؟ اینترنت الان بدون اون نمیشه زندگی کرد نه اینترنت هست نه موبایل من حتی تو مریخ نیستم رو کره زمینم اما کجا خودمم نمیدونم این خونه شاید زندان منه شایدم قبرم بالاخره یه روز تو این زندان میمیرم میدونم अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.